شاید باورتون نشه ولی کلمات زیر ایرانی و فارسی هستن. کلمه دین، بله کلمه دین یک کلمه کاملا فارسی و کهن ایرانیه که از واژه پهلوی و تغییر یافته واژه اوستایی دعنا هستش. کلمه سراج، کلمه سراج به معنای روشنایی، چراغ، که واژه ایرانی هستش. کلمه ازل به معنای زمان بی آغاز که در پهلوی واژه اثر بوده و پیشوند در پهلوی منفی کننده بوده و بعدها وارد زبان عربی شد و تبدیل شد به ازل. کلمه فردوس که نیازی به توضیح نداره و از واژه پردیس میاد. کلمه جالب دیگه کلمه زمان هستش که زمان یک واژه کاملا فارسیه. زمان در اصل از خدایان ایرانی بوده و زرمان، خدای زمان، ریشه این کلمه فارسی هستش که امروزه تغییر یافته و زمان به کار میبریم. کلمه دیگه که جالبه کلمه هندسه هستش که در اصل فارسی هستش و از کلمه اندازه میاد. اونایی که گویش لری و بختیاری دارند کلمه اندازه رو هندازه یا هندا هم تلفظ میکنن که بعدها این کلمه وقتی وارد عربی شد تبدیل شد به کلمه هندسه. کلمه اسکر، این کلمه هم فارسی هستش و در اصل کلمه لشکر بوده که وارد زبان عربی شد و تبدیل شد به اسکر و دوباره برگشت به زبان فارسی. کلمات دیگه هم هستن که دستورنویسان تاریخی ما خودشون ساختن، مثل کلمه موفقیت، کلمه شباهت، کلمه حرکات. اینا اصلا توی زبان عربی استعمال نمیشن و دستورنویسان فارسی اینها رو از روی قواعد زبان عربی استخراج کردن و به نوعی اینا کلمات فارسی هستن. اگر از این دست اطلاعات خوشتون میاد و دوست دارید که بیشتر با ریسکی کلمات با خصوص کلمات فارسی آشنا بشید، ویدیوهای بعدی رو حتما دنبال کنید. کلی واژه فارسی به همراه شکل صحیح املاشون در ویدیوهای آینده براتون خواهیم داشت. ممنون از همراهیتون. لطفا ویدیو رو لایک و سابسکرایب